آها، هنوز اون دختر نیومده تو این خونه داری چشماتو برای مادرت گرد میکنی. آره حتما وقتی هم بیاد دست مادرتو میگیری و از خونش بیرونش میکنی. مامان من چرا این کارو بکنم؟ برای چی؟ بهم بگین هیچ وقت شده تا حالا توی این زندگی حرفتون گوش ندم؟ شده چیزی بگی من بگم نه؟ مامان من راه رفتن و با گرفتن انگشتای شما یاد گرفتم. چطور میتونم دستتون رو بگیرم و همچین کاری بکنم؟ شما بهم بگین ها. پسر عزیزم، جان من، حرف منو قبول کن دیگه. با دختری که من دوست دارم ازدواج کن. خودت میفهمی ماریا چه همسر خوبیه. مامان لطفاً درک کنین من عاشقشم. نمیتونم بدون اون زندگی کنم. لطفاً. پس آرزویی که من برات دارم اصلاً برات مهم نیست؟ من حق انتخاب ندارم؟ ببین پسرم، خونواده هایی که پدر و مادر ندارن درست حسابی تربیت نمیشن.